سرخط خبرها. ادامه این آرامی در عراق با وجود محدودیت‌های امنیتی. صدها بغدادی دستور دولت را زیر پا گذاشتند. کربلا صحنه خون و درگیری شد. سلام، عصرتون بخیر. خوش آمدید به اولین بخش خبری سه‌شنبه 7 آبان 1398 20 اکتبر 2019 در تلویزیون فارسی بی بی سی. دولت ایران از مردم خواسته به دلیل نارامی‌ها فعلا به عراق سفر نکنند. دیشب چند شهر عراق برای چندمین شب پیاپی نارام بود. به گفته منابع بیمارستانی در کربلا در درگیری بین معترضان و نیروهای امنیتی دست کم 18 نفر کشته شدند و بیش از 800 نفر زخمی. هرچند وزارت بهداشت کشته شدن معترضان را تکذیب کرده. در بغداد هم صدها معترض بی‌اعتنا به محدودیت رفت و آمد شبانه به خیابان‌ها آمدند. جزئیات بیشتر از فیروزه یکبریان. شلیک بیوقفه گلوله در دل شب اینجا در کربلا. معترضان ناراضی از دولت با نادیده گرفتن همه هشدارها دیشب به خیابانها آمدند. پاسخ دولت کوبنده بود. گشودن آتش به روی معترضان و کشته شدن عده‌ای و زخمی شدن صدها نفر دیگر. وزارت بهداشت اما کشته شدن معترضان را تکذیب کرده و اینجا بغداد. اصلا قرار نبود معترضان به خیابان‌ها بیایند. دولت دیروز مقررات رفت آمد شبانه را در پایتخت اعلام کرد. صدها معترض اما بی‌اعتنا به محدودیت‌ها در چند نقطه شهر تجمع کردند. شعار می‌دهند: ای عراق، با خونم تو را نجات می‌دهم. معترضان عصبانی از فساد، بیکاری و ضعف خدمات عمومی خواستار کنارگیری دولتند. مرگ بر نظام، نه مرگ بر کشور. مرگ بر نظام یعنی تغییر افرادی که از سال 2003 در قدرتند و شکست خودشون رو ثابت کردند. این نظام باید بره، باید افراد تغییر کنند. عادل المهدی نخست وزیر اما گفته قصدی برای پایین آمدن از پله‌های قدرت ندارد. در اعتراض‌هایی که از یک ماه پیش شروع شده، دست کم 240 نفر کشته شدند، هزاران نفر زخمی. دولت ایران از مردم خواسته به دلیل ناآرامی‌ها فعلا به عراق و مراکز زیارتی آن سفر نکنند. هرچند روایت خبرنگار تلویزیون دولتی ایران از ناآرامی‌ها متفاوت است. علی‌رغم وجود تظاهرات در یک منطقه محدود، فقط در منطقه میدان التربیه در خیابان استانداری، هیچ مشکلی در اطراف حرم و در منطقه بین الحرمین و حتی دیگر مناطق کربلا وجود نداره. دولت تا حالا نتوانسته مانع آمدن معترضان به خیابان‌ها باشد. نه با سربازان سینه سپر کرده، نه با شلیک گلوله و گاز اشکاور و نه با محدودیت رفت و آمد. فعلا خیابان‌ها در تسخیر معترضان است. عراق تا روزهای التیام فاصله زیادی دارد. فیروزه اکبریان، بی بی سی. نگاهی دوباره به مهمترین عناوین خبری این برنامه. نارامی در چند شهر مهم عراق ادامه دارد. گفته شده که در درگیری بین معترضان و نیروهای امنیتی در کربلا دست کم 18 نفر کشته شده اند و بیش از 800 نفر هم آسیب دیدند.